سلام بچه ها، خیلی خوش آمدین با یه ویدیو دیگه با من ساغرم و امروز شنبه است. من میخوام این ویدیو رو پر کنم و بهتون بگم که با رنگ سبز چه رنگ رژ لب رو بزنیم قشنگتر میشه و الان میخوام رژ لبا رو تست کنم و شما با من ببینید دیگه. خط چش سفیدم نزدم، میتونیم بزنیم قشنگتر میشه دیگه. واسه چشم مودم شده ولی خب من خط بهم نمیاد. به شما پیشنهاد میکنم اگر دوست داشتید و خط چش سفید گرفتین نقطه نقطه بذارید پشت چشاتون. بذارید الان من زیرشو بذارم، مثل نگین میشه ولی برای صبح خوب نیست. برای عصر شنبه توی خارج از کشور و توی داخل عصر پنج شنبه و اینا این آرایش مناسبه. یه ذره مجلسی تره به این صورت. موجمم رنگی کردم، باید ریمن مشکی بزنم دوباره. بله بچه ها، بریم رژ لبا رو تست کنیم و ولاگ این هفته رو به چیزایی که خانم ها استفاده میکنن و قشنگتر میشن و زیباتر میشن اختصاص بدیم. بچه همینجا که میبینید اولین رنگ نوده. یه ذره الان این برای دومین رنگ کالباسیه که شاین داره. خب ولی کالباسی به هر نوع رنگ پوستی نمیاد. به رنگ پوست من یه کالباسی میاد که یه ذره تم نارنجی صورتی توش داشته باشه بسته به نوع رنگ پوستتون. بعد اون کالباسی هم که میگیرید مثلا رنگش متفاوت باشه. کالباسی که مایل به سفیده به من نمیاد، بخاطر همین من اینو زدم. این رنگو از این مارک 210 شماره 210. خب بچه بریم رنگ بعدی. این خیلی خوب. خب بچه من یه دونه تل زدم توی موهام که با خیال راحت دست به موهام نزنم، خرابشو نکنم و صحبت کنم. خط لب قهوه‌ای کشیدم با رژ لب سرخ. خب بریم سراغ رنگ بعدی که رنگ قهوه‌ایه. میتونید اگه خط لب دارید همون خط لب رو به عنوان رژ لب استفاده کنید. اگر رژ لب قهوه‌ای ندارید، اگر رژ لب قهوه‌ای دارید که رژ لب قهوه‌ای رو استفاده کنید. برید رژ لب قهوه‌ای بیارم. باز بستگی داره به اینکه چه فصلیه، چه روزی از اون روزای هفته است که شما دارید بیرون میرید، چه مناسبتی دارید بیرون میرید، برای سر کار دارید آرایش میکنید یا واسه مثلا یه دیت دارید آرایش میکنید، متفاوته. اینا برای موقعی که دارید خوشحالید آخر هفته است و دارید این رنگ و رنگ زرشکی یا دارید میرید. من عموما براتون گذاشتم که تو فصل زمستون تو کشورهای سرد وقتی برف میاد و اینا چه رنگ رژ لبایی و آرایش قشنگتره. تو فصل سرد باید آرایش شدید کنید، یعنی آرایش غلیظ کنیم. مثلا رژگونه های قرمز و رژ لب قرمز یا زرشکی یا قهوه‌ای مناسب ترین آرایشی هستن که ما میتونیم داشته باشیم آخر هفته های روزای سرد. رنگ آخر رنگ قهوه‌ای تیره است که یه ذره تون زرشکی توشه. این از رنگایی بود که با سبز ست می شدن. ولی من الان کار دارم، باید برم بیرون. بریم بیرون و بیایم که ویدیوام خسته کننده نشه. خودم هم باید لباس عوض کنم پشت هم واسه ساختن این کلیپ. بیرون یه کار دارم که خیلی ذهنمو درگیر کرده. بذار بریم اونو انجام بدیم و بیایم با هم کارای اونو انجام بدم، چون 2 تا فرم الان
یادم اومد که باید پر میکردم، پر نکردم. اونا رو پر کنم بفرستم، خیلی راحت شه و بعد بقیه ویدیو رو بگیریم. یه دیگه لباس نود میپوشم و لباس آبی میپوشم و میشم. بچه من اومدم این شلوار رو پوشیدم چون خیلی سرده، اصلا نمیتونم با دامن برم و این کت سبز رو کردم روش. که من برم بیرون کارم انجام بدم بیام حالا. و تلمم که همون مونده و این پالتو رو میکنم روی همش. و اگر ببینید پالتوی من 1 سالم نیست خریدمش، میتونستم برم پس بدم به خاطر اینکه اصلا اینجوری شده، از اینا شده، پوت شده و من یه دستگاه گرفتم این پالتو هم پوت شده و من میخوام با این دستگاه تست کنم ببینم پوت رو کامل میبره یا نه، به چه صورته. میگم با ژیلت هم میتونی بکشی روش، این پوداش میره، ولی خب من دستگاهشو گرفتم. ببینم این شکلیه، اینجا میتونه حالا با باز کردم. تاش اصلا نرچی میخواد با تو باشه طلبم. زحمت بدم میگم ولش کن خودم تمیز میکنم، تو دیگه بهت زحمت دادم. خود کار کن دیگه، یه دوربین زشته، خاطر دوربین. همون ژیلت خودمون رو استفاده کنیم تا یه دستگاه درست حسابی گیر بیاریم. خونه و یه سری خرید داشتم چون ستاره داره میاد اینجا، یه مشکلی پیش اومده داره میاد اینجا، خواهد یه ذره استراحت کنه. من سوپر تلفنی 5-6 دقیقه پیش چیز سفارش دادم، داره میاره الان. ماساژ و کیسه آب گرم برقیم براش تازه کردم که بچه اومده ذره استراحت کنه. اگه میبینید اینم پوشیدم، لباسم زیرشه به خاطر اینکه لباسم بوی آشپزی نگیره. بذار تحویل بگیرم. خب بچه ستارم همین الان رسید، الان میاد تو. من خریدار رو گذاشتم خواستمتون نشون بدم ولی دیگه وقت نمیشه. دوش گرفتم و میخوام ادامه ویدیو که با چه رنگ لباسی، چه رنگ رژ لب ست میشه رو پر کنم. با من همراه باشید. تورناژ مناسب با رنگ نسکافه و قهوه‌ای زرشکیه. زرشکی مناسب این رنگ هست. خب رنگای دیگه هم که به صورتتون به رنگ پوستتون هم میاد قطعا مناسبه، ولی خب زرشکی یه نمای دیگه داره و یه ذره این دوتا با هم ترکیب قشنگ میده. برم لباس هم عوض کنم، صورت مکزیکی من بیارم بهتون نشون بدم که درست کردم و لباس بعدی رو بپوشم با لباس بعدی. خب بچه من لباس هم عوض کردم، خاکستری پوشیدم که با رژ لب صورتی سته و صورت مکزیکی هم نگاه کنید.
با پنیر موزارلا درست کردم به جای پنیر پنیر پیتزا. حالا بعضی وقتا آدم اجازه داره دیگه اون چیزی که دوست داره بخوره دیگه. کلم زیاد بهش نزدم، کره رو کم کردم که چیز باشه. در رنگ روژلبی که میتونید با لباس خاکستری بپوشید صورتیه، دقیقا مثل ترکیب رنگش با لباسای دیگه. مثلا شلوارتون صورتی باشه که بلوزتون خاکستریه یا رویتون صورتی باشه. آبی کاربونی یه شاین صورتی میتونیم بزنیم که توجه رو از لباس آبیمون نگیره. مثل این یه شاین صورتی کم رنگ. یا اینکه رنگ بعدی که به این رنگ لباس میاد زرشکیه که ته رنگ های قرمز داشته باشه. بذارید بزنم. با این رنگ دومین رنگی که بهش میاد زرشکیه، زرشکی آلبالوی که هر دوتاش با هم نما داشته باشه. روژلب سومی که میتونیم با این رنگ ست کنیم رنگ صورتی باربیه به این شکل. خب بچه اینم رنگ سوم. برم لباسمو دوباره عوض کنم و بیام برای رنگ بعدی. ولی رنگش خوشگله ها، یه ذرم ببونم زدم. رنگ قشنگی داره. آدم از خودش خوشش میاد. خدایی. خب حالا انقدر قشنگ نیست نه؟ نمیدونم نظرتون رو بگم. از این سه رنگ کدومش خوشگل تره؟ صورتی با این لباس صورتی و صورتی که شاین داره یا این که زرشکی؟ کدومش با رنگ آبیه چیزی بود؟ اگر رنگ دیگه هم خواستیم بنویسید قبلش بنویسید رنگ لباس چه رنگی و مثلا چه رنگ روژلب باید ست میشه. خب بچه من لباس بعدی رو پوشیدم. با رنگ لباس زرشکی میتونیم روژلب قهوه‌ای بزنیم به این صورت که رنگ نود بزنیم. سریع من باید پاکش کنم که باراش بکنم دیگه پاک میشه. سریع من پاکش کنم رنگ نود بزنم بیام. خب بچه رنگ دومی که با لباس زرشکی میشه پوشید و ست میشه رنگ نود هست. به این شکل. بچه خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. ممنون میشم ویدیو رو کامنت بذارید، لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. میبوسمتون تا ویدیو بعد. خدافظ.